شاگردای بسیار خوش آمدید به درس جدید ما. با سلسله درسایی که داشتم امروز قرار است که ما یک درس جدید برای شما بخوانم. صفحه 47 Arabian Nights. Objectives. A student will learn the goodness of the story of Sinbad. خوبی های داستان سنباد. Sinbad, the sailor, has a lot of story. sailor چی رو میگه؟ سفر کننده. سنباد کسی که زیاد سفر میکنه داستانای زیاد داره. Once there lived a young man. یک زمان یک مرد جوان زندگی می‌کرد. His name was Sinbad. اسمش سنباد بود. He was a good merchant. یک بازرگان خوب بود. He sailed around the world and he sold his goods. با کنار چهار اطراف دنیا سفر میکرد و لوازم خودم On each voyage he had some wonderful and thrilling adventure. در هر سفرش یک چیز است، یک داستان هیجان انگیز و داستان عالی می داشته. On one of voyages he went to China. در یک سفرهایش او رفت به چینا. By a ship توسط یک کشتی with desert from Arabia. که چی است؟ To China by ships with the dates from Arabia. ببخشید که با چینا سفر کرد با مو خودت سوید چی با مو خرماهایی که داشته با عربستان. When he was returning home وقتی که دوباره به خانه برمیگشت he was caught in a storm and his ship was swallowed by the waves. و او چیستک در راه برگشت در خانه او در یک طوفان گیر ماند و امو کشتی از او توسط امو موجهای دریا چی شد؟ سوالات یعنی سوالات به معنی قرد شدن یا جویدن توسط موجهای دریا چی شد؟ غرق شد. But to his luck اما خوششانس بود he saw a broken wood from the wrecked ship near him و او یک چوب توته چوب میده شده را که در نزدیک از او بود از لاشه های کشتی او را دید. But he held on the wood and got fainted و او از امی چوب محکم گرفت و چی شد؟ بالای از او سوار شد یا خود از طریق از چوب نجات داد. When he wake up he was in a strange land. وقتی که او بیدار شد در یک سرزمین بیگانه بود یا ناآشنا بود. What all sides of him? Three deer, huge white colored rocks. که در طرفش یک طرفش دید که چیست؟ یک سنگ بزرگ سفید است. Smooth and shiny. بسیار چیز صاف و درخشان. He wondered and went near to the stones. او متعجب شد و رفت نزدیک به سنگ. He examined and found that they were eggs of giant eagle. و او رفت و دید و فهمید که این یک تخم یک عقاب بزرگ است. Suddenly a huge eagle landed near him. و بعد دفعتاً یک عقاب بزرگ در نزدیک از او نشست کرد. He was only the size of its toes. که امی سنباد چی؟ تنها به اندازه همون انگشت پایش بود. یعنی قدر بزرگ بود. He was frightened and wondered how he could escape from the huge bird. و او بسیار ترسیده بود و متعجب بود که چه قسم بتونه از این پرنده بزرگ فرار کنه. Just then some more birds also altered near the eggs. و بعد از او چی شد؟ پرنده های زیاد پناه بردن یا نشستن در نزدیک تخم ها. He saw some birds flying away. و دید که بعضی پرنده ها پرواز میکنه. He found an idea to escape. و او یک نظریه پیدا کرد تا فرار کنه. He slowly went near a bird and tied himself to the ties of a bird by a rope. و بسیار آهستگی رفت نزدیک یک پرنده و خودش
با امو پنجالش بسته کرد توسط ریسپان. Soon the huge bird carried him away و زود امی پرنده بزرگی را انتقال داد. After some time later it landed in a valley و از یک چند وقت بعد او بر یک دره نشست کرد. It was the valley of diamonds که چی بود؟ دره چی بود؟ از الماس ها. He quickly realized himself from the bird. Released himself from the bird و زود خدا از پرنده خدا آزاد داد. He saw diamonds and other precious stones all around و همون چیز الماس ها و سنگ های قیمتی دیگر در چهار اطرافش دید. Just then a piece of meat fell beside him. همون وقت بود که چند دقیقه بعدش یک توته از گوشت در پشت سر از او افتید. Soon a huge bird picked the meat with its beak و زود همون بیک و زود همین پرنده همین گوشت با منقار خود جمع کرد یا گرفت. سنباد then remembered the story of the way people used to throw meat piece into the valley و سنباد به یاد آورد که داستان همین دره را که مردم چی کردن؟ در دره سنگ توته های از گوشت نمینداختن. The precious stone got struck on them که سنگ های قیمتی در او گیر ماند. Then the birds carried the meat to their nest و بعد از او پرنده ها امی گوشت ها را به آشیانه های خود چی میکنن؟ انتقال میدن. The people frightened the birds by beating drums و مردم امی پرنده ها را توسط نواختن دول میترسانند. Drums دول میگن. People collect the diamonds from a nest and become rich و مردم از این لانه های زیاد امید الماس جمع میکنن و پولدار میشن. سنباد picked up as many diamonds as he could و سنباد هر چقدر الماس که توانست جمع کرد. Then he waited for another eagle و او منتظر یک عقاب دیگه شد. As soon as it landed و به مجرد یا هنگامی که نشست کرد tied himself to his thighs و امو خود در انگشتای پای از او بسته کرد. Then the bird flew its nest و بعد از او پرنده چی کرد؟ پرواز کرد از او آشیانش. Soon he freed himself و زود خود آزاد کرد. The people were frightened to see him in the bird's nest و مردم بسیار ترسید که در آشیانه امو پرنده ها دید. سنباد told what had happened to him و سنباد برش گفت که چی اتفاق افتاده بود. When they heard the story of his adventure, they brought him to their chief. و وقتی که و همین داستان ماجرای زیر شنیدن و بردن به اون رئیس قبیله خود. He was honored by chief و او توسط اون رئیس شان چی شد؟ استقبال شد. سنباد boarded a ship passing by و سنباد توسط کشتی سوار شد. He went to Arabia and made arrangement for his next voyage و او به عربیا رفت و به خاطر سفر دیگه چی کرد؟ ارنجمنت ساخت. خب شاگردای دیگه درس ما خواندیم و صفحه 49 ما یک چی داریم، یک پاراگراف هست بر شما، پاراگراف نه، یک فعالیت هست که شما باید انجام بدید و لغات فعلی شما به شما میخوام. smooth soft eagle عقاب size اندازه huge بزرگ diamond الماس precious قیمتی round حلقه گرد picked جمع کردن side سفر sold فروختن brought آوردن thrilling هیجان انگیز swallowed خورد کردن جویدن held نگه داشتن remember به یاد داشتن استونم سنگ نمیگم. امید که درس ما را گرفته باشید تا درس بعدی شما را به خدا